سلام مجدد دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. پارت سوم رو در خدمتتون هستم. کالوکیشن های مربوط به آزمون آیلتس و verb noun combinations رو با هم دیگه کار میکنیم. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین، ما رو به دوستانتون معرفی کنین. کامنت انگلیسی هم اگر از این ویدیو خوشتون اومد فراموش نشه لطفاً، و همینطور در انتها خوشحال میشم که ویدیو رو هم لایک کنین. امروز میخوایم کالوکیشن هایی یاد بگیریم که به شدت میتونه در رایتینگ شما برای بالا بردن نمرتون تاثیرگذار باشه. خب اولین کالوکیشنی که ما داریم go bankrupt اون ورشکست شدن هستش. بریم در یک جمله تقریبا طولانی با هم دیگه بررسی کنیم. البته یک جمله نیستش، در چند تا جمله هستش. During the economic recession, رکود اقتصادی, a large number of companies went bankrupt. This obviously impacted on, دقت کنین حرف اضافه on رو, employees who were made redundant. It had a knock-on effect on family members of those who had lost their jobs as well as on businesses with which the bankrupt companies had traded. بچه knock-on effect تأثیر غیر مستقیم رو میگن، یعنی یه کاری یه تأثیر غیر مستقیمی هم بر روی مثلا فلان افراد داشته. پس knock-on effect تأثیر indirect غیر مستقیم رو میگن. کالوکیشن بعدی ما to have a positive effect، وقتی یک چیزی تاثیر مثبتی داره. حالا شما این وسط میتونید یه long term هم بیارین، طولانی مدت. در مثال براتون کامل توضیح میدم. I'm convinced that specifically educating teenagers about illegal drugs would have a long-term positive effect. Doing nothing to address the issue will clearly have a negative effect. پس ما to have a positive and negative effect رو داریم وقتی تأثیر مثبت و یا منفی هستش. حالا ما یه جا هستش میخوایم از تأثیر خیلی شدید صحبت کنیم، خیلی زیاد. اون موقع ما باید بگیم to have a massive impact. A massive impact. مثلا teachers can have a massive impact on their pupils' development. کالوکیشن بعدی ما مربوط به warning هست، هشدارهایی که داده میشه و کسانی که به این هشدارها گوش میدن. اوکی؟ این گوش دادن به هشدارها رو ما میتونیم از فعل heed to heed warnings استفاده کنیم. مثلا unfortunately householders sometimes fail to heed warnings from the police about the security of their property. خب fail to heed یعنی گوش نمیدن به هشدارهایی که پلیس میده. If doors and windows are not kept locked, burglaries are extremely likely in some areas. یعنی به شدت احتمالش هست. ببینید بچه‌ها خیلی مهمه که در رایتینگ تسک 2 شما به طور مطلق در مورد یک چیزی صحبت نکنید. یعنی نگید این اتفاق میفته، چون هیچ چیزی مطلق نیست. همیشه باید با یک سری قیدها نشون بدیم که ممکنه احتمال این موضوع میره که فلان اتفاق بیفته. پس در هیچ جای رایتینگتون وقتی دارین در مورد یک موضوعی صحبت میکنین، مخصوصا این که فلان اتفاق میفته، حتما بگین احتمالش هستش که این اتفاق بیفته، مگر اینکه شما با یه ایده‌ای کاملا مخالفین. این اصلا هیچ ربطی به مطلق بودنه نداره. شما وقتی کاملا موافقین، کاملا هم در واقع توی رایتینگتون میگین من کاملا با این نظریه مخالفم و دلایلتون رو میارین. این چیزی که من گفتم شامل این موضوع در ارتباط با نظر دادن شما نمیشه. در مورد پیش بینی هستش، در مورد اتفاقاتی که ممکنه بیفته. مثلا دارین میگین که اگه دولت بیاد این کارا رو انجام بده، فقر ریشه کن میشه. خب این یک نظر کلی هستش، نظر قطعی هست. شما نباید نظر قطعی بدید، باید بگین به احتمال خیلی زیاد فقر ریشه کن خواهد شد. اوکی، anyway. بریم بعدی در ارتباط با قانونگذاری هستش. موقعی که دولت یه قانونی رو وضع میکنه یا قانونی رو میگه به مردم که فلان قانونی هست، ما اون موقع باید از introduce یا bring in legislation صحبت کنیم. مثلا the issue of internet fraud، کلاهبرداری اینترنتی is becoming
enormously serious. یعنی به شدت داره جدی میشه. Thousands of consumers and bank account holders lose money as a result of online criminals. Surely the powers that be، یعنی اونایی که قدرتمندن، یعنی منظور ما حالا دولت مردا هستن که قدرت رو در اختیار دارن، need to introduce یا bring in legislation to tackle this unacceptable situation. کالوکیشن بعدی ما در ارتباط با advice هست و فعل ما issue advice. بریم ببینیم در جمله چجور استفاده شده. Although medical experts sometimes issue advice about not consuming excessive amounts of alcohol, many choose to ignore it. خب اگرچه خیلی از متخصصین حوزه در واقع مدیکال و پزشکی توصیه میکنن issue advice که آقا مصرف زیاد الکل رو کنار بذاریم، زیاد الکل استفاده نکنیم، ولی خب خیلی‌ها نادیده میگیرن. کالوکیشن بعدی ما حالا issue warning هست. ما با فعل issue میتونیم اسمهای مختلف داشته باشیم. advice رو گفتم، حالا الان warning رو میگم. وقتی هشداری داده میشه، یک محققینی، دانشمندانی، جامعه‌ای، حکومتی هشدار میده، میتونین از issue warning استفاده کنید. مثلا at the beginning of a course, university tutors occasionally issue a warning to their students about the dangers of plagiarizing and paying others to complete their assignments. Plagiarize یعنی چی؟ یعنی سرقت ادبی. یعنی شما میرین یه چیزی رو، یه متنی رو کپی میکنین و به اسم خودتون منتشر میکنین. حالا بعضی وقتا هستش که ما تهدید داریم، اون موقع باید بگیم issue threats. مثلا when countries start issuing threats about invasions, it is essential that the international community intervenes, دخالت کنه، مداخله کنه, and that diplomatic efforts are made to seek a solution. خب تلاش های دیپلماتیکی صورت بگیره تا to seek a solution، به دنبال راه حل باشن. کالوکیشن بعدی ما در ارتباط با make هست. خب کالوکیشن های زیادی ما با make داریم و حدود 7-8 تا رو قرار کار کنیم. اولیش make a mistake هست، اشتباه کردن، مرتکب اشتباه شدن. Airlines spend huge amounts of money developing computer systems which can spot situations when a pilot makes a mistake. Air traffic controllers and the pilot herself or himself can be alerted and the error rectified. و اون خطا کاهش پیدا کنه، کم بشه. Language students often feel that they make excellent progress at first. حالا make progress پیشرفت کردن. Progress. However, having reached an intermediate level, many learners start to get the sense، یعنی احساس بهشون دست میده that they are no longer improving. حالا بعدی make an effort هست، یعنی تلاش کردن. make an effort. Less talented students، دانش آموزانی که حالا هوششون، استعدادشون کمتر هستش، who make an effort usually manage to get higher exam grades than their counterparts who are gifted but lazy. نسبت به رقباشون، کانترپارتشون کیا میشن؟ کسایی که گیفتد هستن، کسایی که استعداد خدادادی دارن ولی تنبل هستن. پس ما وقتی در مورد دو گروه افراد صحبت میکنیم، مثلا ثروتمندان، و میخوایم حالا متضاد اونها رو بگیم، در برابرشون کیا هستن؟ فقرا. دیگه ما میتونیم اون فقرا رو مثلا خط بزنیم و بگیم their counterparts. بعدی make a difference. make a difference. بریم جمله رو با هم بررسی کنیم. Although salaries tend not to be very competitive. اگرچه حقوقها اغلب معمولاً خیلی رقابتی نیست. بچه tend to تمایل داشتن همه جا معنی نمیده. خیلی جا هم به معنی معمولاً معنی میکنیم. A significant number of school leavers choose a career in social work and community care because they would like to make a difference in society. اونا میخوان در واقع یه تغییری ایجاد کنن در جامعه. بعدی make a decision هست، تصمیم گرفتن. Managers need to develop the ability، این توانایی رو در خودشون توسعه بدن،
بهتر کنن، بیشتر کنن. To make a decision quickly and be willing to live with the consequences. بعدی make a suggestion هستش که خب قطعا معنیش رو خودتون هم میدونین. Many employees are reluctant، یعنی تمایلی ندارن to make a suggestion to their manager, fearing that ترس از چی؟ Their idea will either be ignored، ایدهشون ممکنه نادیده گرفته بشه، or interpreted as an attempt to usurp the manager's power، یا این گونه برداشت بشه که انگار تلاش میکنن قدرت رئیس رو در اختیار بگیرن، به دست بیارن. بعدی make sure، اطمینان حاصل کردن. Before a plane takes off، قبل از اینکه هواپیما take off میکنه، the pilots need to make sure، باید خاطر جمع بشن، that all safety checks have been carried out. خب بریم کالوکیشن بعدی. To narrow the gap. ببینید gap هر نوع در واقع فاصله ای هست. مثلا ما میگیم آقا اون گپ، اون فاصله ای که بین مثلا ثروتمندان و فقرا هست، یه جا این گپ وایدن میشه، بیشتر میشه، هی فاصله طبقاتی. یه جا هست ما هی این فاصله ها رو کمتر میکنیم که اون کمتر کردن فاصله میشه to narrow the gap. مثلا attempts are being made، تلاش هایی داره صورت میگیره to narrow the gap between girls and boys in terms of academic achievement. Girls tend to get far higher exam results in most subjects, especially social sciences and the arts. کالوکیشن بعدی ما وضع یا اعمال قانون هست. To pass a law یا legislation. Introduce که گفتم موقعی هست یه قانونی در واقع اعلام میشه، ولی pass موقعی هست که قانون وضع میشه. I strongly believe that the government should pass a law یا legislation banning the advertising of fast food on television. من عمیقاً بر این اعتقاد هستم، بر این باور هستم که دولت باید قانونی وضع کنه که ممنوع کنه تبلیغات فست فود در تلویزیون رو. کالوکیشن بعدی ما pass a test. To pass a test. امتحان گرفتن. It seems fair that anyone wishing to drive a motor vehicle should pass a theoretical test as well as a practical one. ما یه امتحان در واقع تئوری داریم، یه امتحان عملی. امتحان تئوری میشه theoretical test و امتحان عملی میشه practical test. همون آیین‌نامه‌ای که شما امتحان میدین یک امتحان theoretical هست و وقتی میرین پشت فرمون میشینین و امتحان میگیرن عملی، اون میشه practical test. کالوکیشن بعدی ما جزو کالوکیشن خیلی مهمه که در رایتینگ اغلب این کالوکیشن به کارتون میاد. وقتی میگیم یه چیزی نقش مهمی رو ایفا میکنه، از فعل play استفاده میکنیم و میگیم play a vital part یا vital role، یعنی نقش کلیدی، نقش مهمی رو ایفا میکنه. مثلا teachers obviously play a vital role یا part in a child's development. It is sometimes debated، یعنی اغلب بحث در مورد این هست whether teachers are in fact more important than parents in a child's upbringing. کالوکیشن بعدی ما pay attention to، توجه کردن. خب اینا قبلا هم زیاد کار کردیم که مثلا میگیم توجه کنیم به فلان چیز. We need to pay attention to experts who predict، که پیش بینی میکنن that within a couple of generations the majority of the jobs which we currently do will be taken by robots. پس ما باید توجه کنیم به حرف محققین که پیش بینی میکنن که تا چند نسل آینده اکثر شغل‌ها جاشون میدن به ربات‌ها و ربات‌ها میان این شغل‌ها رو انجام میدن. خب اینم از این پارت دوستان عزیز که چند تا کالوکیشن verb noun combinations رو با هم دیگه کار کردیم. این کالوکیشن ها خیلی میتونه در آزمون آیلتس شما، مخصوصا در رایتینگ شما، تاثیر بسزایی داشته باشه. تا پارت بعد، خدا نگهدار.